من همان کسی بودم که همیشه میخندید، کسی که پیش از طلوع رویا میدید. خوشوقتی را چون شالی گرم بر دوش داشتم، نوری آرام که همه جا با من بود. اما روزای سخت از راه رسید، رنگا خاکستری شدند و دل سرد شد. شانه هایم سنگین، روحم زخمی، شادیام در تاریکی فرو افتاد. آموختم که در ظاهر خاموش بمانم، نگذارم کسی به درونم را یابد. نقابم را بر چهره زدم، بر آن لبخندی کشیدم. مدت‌ها آن را محکم به چهره داشتم، هر درد و هر فریادی را پنهان کردم. هیچ کس ندید درونم چه میشکند. نقاب میگفت حالم خوب است. زندگیم بود، مرا با تمام وجودم میشناخت. میدان از سکوت من چه معنایی دارد مرا میدید، حتی اگر هیچ کس نمیدید. در ژرفای وجودم قفسی میتپید و در آن پرنده سیاه و جاودان بود. آرام بر دیوار میخراشید، آزادی میخواست. اما آن روزا کمتر دیده میشد. او را با ترس درونم زندانی کردم و با خود عهد بستم، هیچ کس نباید تو را ببیند. نقاب فریاد خاموش من بود، اما عشق مرا از آن رها کرد. او دستم را با نرمی گرفت، هر تکه شکسته ام را یافت و نگه داشت. سکوت کنار رفت، تر شکست. با او دلم دوباره بیدار شد و خندید. دیگر نه رازی مانده، نه دردی خاموش. تنها اعتماد اوست که قلبم را در بر گرفته است. نقابم را بر چهره داشتم، اما او از پس همه رنگا میدید. سنگین و خاموشان را هم میکردم، اما او مرا در آن تنهایی رها نکرد. جایی که هیچ کس شکستنم را نمیدید، او چهره حقیقیام را دید. من نمایشی بی صدا بودم، قلبی در سایه، عشقی در میان سنگ. اما او نور بود، شجاعتی آرام که میگفت میدانم چه چیزی تو را میآزارد. روزی در چشمانم نگاه کرد، سنگینی روی شانه هایم را دید. و نقاب را از صورتم برداشت، او تنها نقاب را برانداشت.
بلکه بارم را با من تقسیم کرد. از آن پس دیگر پنهان نمیشون، عشق و نگرانی هایم را با او سهیم میشوم. آزادانه عشق میورزم، دردم را بی هراس بیان میکنم. قلبم گشوده است دیگر بسته نیست، آنچه تاریک بود اکنون میتواند آفتاب ببیند، زیرا با همان را هم میکنیم. من عشق میدهم، درد میدهم، بی غفل بی نقاب، تنها با قلبی